روند بحران دارو در ایران به نقطه‌ای رسیده است که کارشناسان حوزه دارویی آن را یکی از سخت‌ترین شرایط چند دهه اخیر می‌دانند. با هم گزارش فاطمه موسوی را ببینیم. روند بحران دارو در ایران به نقطه‌ای رسیده است که کارشناسان حوزه دارویی آن را یکی از سخت‌ترین شرایط چند دهه اخیر می‌دانند. با وجود هشدارها، دولت ایران توان مدیریت بحران دارو را ندارد و ضمن انکار کمبودها به توصیه کارشناسان این حوزه نیز اهمیت نمی‌دهد. اکنون روند کمبود داروهای مورد نیاز بیماران سرطانی، پیوندی و بیماری‌های خاص در روزهای ماه دوم پاییز موجب نارضایتی مالکان داروخانه‌ها شده است و این افراد در اعتراض به وضع فعلی داروسازان و داروخانه‌داران تجمع‌هایی برگزار کردند. اما دولت با وجود هشدارها توان مدیریت بحران دارو را ندارد و ضمن انکار کمبودها به توصیه کارشناسان این حوزه نیز اهمیت نمی‌دهد. در این میان واکنش ابراهیم رئیسی به مسئله کمبود داروها نیز نشان می‌دهد دولت هیچ برنامه مشخصی برای رفع بحران دارویی ندارد. رئیس دولت 13 مهر ماه سال جاری در 13 همایش ملی نخبگان با اشاره به تجمع بیماران خاص در اعتراض به کمبود داروهای مورد نیاز گفته بود عمر دست خداست. اظهار نظر رئیسی در خلاصه ترین شکل ممکن بازتاب دهنده ناتوانی دولت در رفع بحران دارویی در ایران بود. بحرانی که به واسطه آن تنها بیماران خاص و پیوندی با معضل تهیه دارو مواجه نشدند، بلکه به گفته علی بابایی عضو کمیسیون اجتماعی مجلس در شرایط موجود کشور با کمبود بیش از 200 قلم دارو مواجه شده است. وضعیت بحرانی داروخانه ها سبب شده است رئیس انجمن داروسازان ایران 14 آبان ماه در نامه‌ای خطاب به ابراهیم رئیسی اعلام کند داروخانه ها برای خرید دارو پول ندارند. مشکلات اقتصادی و تعطیلی پی در پی کسب و کارها اکنون به داروخانه ها هم کشیده شده و اعلام گردیده که 40% داروخانه داران در آستانه ورشکستگی اند. فاطمه سادات موسوی، اخبار شیعه. همراه میشیم با دکتر عباس علی غلامی، داروساز از شهر نکایی استان مازندران. سلام، خوش اومدید به برنامه. آقای غلامی، آیا بحران دارو در ایران فراگیر است و در رابطه با همه داروها وجود دارد یا فقط برخی از داروها دچار بحران شدند؟ عرض ادب و احترام خدمت عزیزان، خدمتتون عرض کنم که با عنایت به عمق فاجعه اقتصادی و مسائل تحریم، موضوع در واقع بحث اقتصاد دارو هست در داروخانه و اینکه از اونجایی که بحث مالی به هر حال در حوزه اقتصادی خیلی موثره و داروخانه در فیلد پزشکی عملا ارتباط تنگاتنگی با سازوکارهای اقتصادی داره و از اونجایی که بحث انقباضی بانک ها هم به اوج خودش رسیده، تزریق پول به شدت در اقتصاد جمهوری اسلامی به شدت تو شرایط نابهنجاری قرار گرفته و بسیارم انتحاری داره عمل میشه، متاسفانه دامنگیر همه اقتصادها شده. عملا چک های بالاتر از 100 میلیون تومان پاس نمیشن و مشکلات یکی پس از دیگری در حال وقوع هستش، از جمله اقتصاد دارو و داروسازی رو. بله. مشکلات پیش آمده برای داروها چه ارتباطی با تحریم‌های بین المللی بر علیه ایران دارد؟ مسلماً مرتبط و البته خب بحران عدم مدیریت کارآمد که دامنگیر کل جامعه هست، کل سازوکارهای مدیریتی کشور هست، در اینجا هم یقیناً کاملا مشهوده. متاسفانه ظرفیت ها به شدت داره حرف میره و اونایی که بایستی مدیریت ها رو در اونایی که بایستی در رأس امور و مدیریت ها رو به عهده میگیرن در حاشیه و متاسفانه اونایی که نباید رأس امور هستن. مشکل تحریم هست ولی
بیشتر از اون به مسئله مدیریتی برمیگرده. بله جناب دکتر، مسئله تعطیلی داروخانه ها به مشکل دارو در ایران بیشتر مربوط است یا وضعیت اقتصادی کشور؟ بیشتر به وضعیت اقتصادی ارتباط داره. همه چیز هست، خوب مدیریت نمیشه. البته خب یقینا تحریم، خب تحریم که خب کاملا مرتبط به سیاست های خارجی و به سیاست ارتباط داره، خب اونا موزل مرتفع نشه این موضوع به شدت بیشتر ادامه خواهد داشت. اقتصاد دقیقا حرف اوله، بله اقتصادی میشه.